خب اینم یه لاک پشتیه که بدنش سنگ زده. این سنگ به این بزرگی یه میتونین بفهمین که چه بلایی میتونسته این سرش بیاره. یکم اینم که رخنه میکنن اینا کلا تو گوشتشون، یعنی گوشتشون میخوره. گوشت دیگه نداره سر کن. اینجا آقا این چه سنگ. الان دیگه سر تو دست عالی عالی. دیرشنی؟ نه روی سنگ. بیر عالی عالی. خوش آزادش رو تگو کنیم. آزاد بیا برو عمو جان. آفرین.